47% صادرات ایران به کشورهای همسایه است. این مطلب رو آقای انصاری معاون وزارت خارجه اعلام کرده و توضیح داده که تمرکز بر روی کشورهای همسایه از جمله برنامه‌های وزارت امور خارجه در بخش اقتصادی است و ایشون گفته که یکی از عمده مشکلات فعالان اقتصادی و تجار کشور انتقال ارز حاصل از صادرات به کشور هست که تهاتر میتواند راهکار مطمئنی برای حل این مشکل باشه. یعنی وزارت خارجه تجار رو دعوت کرده که تهاتری معامله بکنن برای خصوصا کشورهای همسایه. اما یک کشتی که پرچم ایران را داشته پس از تحویل دادن یا تخلیه محموله‌اش به یک سوپرمارکت ایرانی در ونزوئلا، محموله‌هایی از آلومینیا رو از کشور ونزوئلا بارگیری کرده و رهسپار ایران شده. مبادلات تجاری ایران و ونزوئلا این روزا گسترش پیدا کرده. و اما آقای ابراهیم رئیسی، رئیس قوه قضاییه، بار دیگر تأکید کرده هیچ توجیه و عذر و بهانه‌ای برای تعطیل یا نیمه تعطیل شدن واحدهای تولیدی تملیکی بانک‌ها قابل قبول نیست. ایشون بارها و بارها تأکید کردن که به هیچ عنوان واحدهای تولیدی نباید متوقف بشن، نیمه تعطیل بشن یا تعطیل بشن. اما طرحی که در مجلس مطرح شده، در واقع هدفش کنترل اینترنت و در اختیار گذاشتن اینترنت به نیروهای مسلح است و همینطور رصد و تفتیش بدون حکم قضایی قانونی. این مطلبی است که سر صفحه به دست من رسیده و گویا مجلس چنین برنامه‌ای رو داره که امیدواریم این کار نکنن و موفق نشن که چنین طرحی رو پیاده بکنن. اینترنت خود به خود در حال حاضر حالش خوب نیست، پس از این اتفاق دیگر خیلی بدتر میشه. اما مرز تجاری مهران که تا چند روز پیش 2 روز در هفته فعال بوده، قرار شد که 4 روز در هفته فعال باشه، که خبر خوبی است برای صادرکنندگان کالا به کشور عراق. یک درگذشتم خبرش به دست من رسیده، یک هنرمند، یک مجسمه ساز و معمار آمریکایی ایرانی تبار، آقای سیاوش ارمجانی یا معروف به سیا ارمجانی، که در رشته های فلسفه، انسانشناسی و ریاضیات هم تحصیل کرده و آثار معماریش در مشعل المپیک تابستانی 1996 و همینطور پروژه های بسیار دیگری مانند یک برج در نیویورک و یک راند گازبو در نیس فرانسه و همینطور یک پل دیگر در میناپولیس که از آثار معماری این معمار به نام بوده، در صورت امروز در آمریکا در خارج از میهن درگذشته. در مورد وقایع جهانی در رابطه با ایران، آلمان تحریم تسلیحات ایران رو گفته باید تمدید بشه و مایک پومپئو گفته تحریم‌های بین‌المللی علیه ایران از نیمه شب 20 سپتامبر یعنی 30 شهریور باز می‌گرده. و باز هم دونالد ترامپ گفته بایدن یا همون جوی خوابالود پیش از مناظره باید تست اعتیاد بده. دیگه داره دعوای این کاندیداهای آمریکایی به جاهای باریک کشیده میشه. عراق هم اظهار نظر خوبی کرده در مورد روابط اسرائیل و امارات، گفته نباید در توافق امارات و اسرائیل دخالت کرد. این نشان دهنده این است که عراق تصمیم گرفته که یک سیاست مستقل داشته باشه. وزیر دفاع فرانسه هم دیروز وارد بغداد شده و با مقام‌های عراقی وارد گفتگو شده. عراق در هر صورت سیاست خارجی فعالی را اتخاذ کرده. العربیه هم خبر داده که میان نیروهای حزب الله لبنان و حزب المستقبل به رهبری
حریری درگیری ایجاد شده و 3 نفر در این درگیری کشته شدند. در مورد بلاروس هم اتفاقات زیادی داره میفته. ناتو از روسیه خواسته در امور داخلی بلاروس، آخرین دیکتاتوری اروپا، دخالت نکنه، ولی روسیه هم برای اعزام یگان ویژه پلیس به بلاروس اعلام آمادگی کرده. حزب کمونیست روسیه هم یک اطلاعیه داده در دفاع از دولت بلاروس و حزب کمونیست آلمان هم همینطور یک اطلاعیه اعلامیه داده در دفاع از دولت بلاروس. اما تلگرام در این رابطه به نشانه همبستگی با معترضان ایموجی پرچم بلاروس رو تغییر داده. معترضان در بلاروس مخالف پرچم کنونی این کشور که در زمان اتحاد جماهیر شوروی طراحی شده هستند و کشور لهستان و اوکراین هم مرتباً از معترضان دارن حمایت میکنن، دفاع میکنن. خوشبختانه حکم زندان آقای کیوان صمیمی معلق شده، تعلیق شده. به همین علت آقای مصطفی تایزاده توییت کرده: امیدوارم این تصمیم مقدمه بازنگری در احکام دادگاه‌های بدوی و تبرئه فعالان سیاسی و مدنی در دادگاه‌های تجدید نظر باشد و به اعلان عفو عمومی و آزادی زندانیان عقیدتی و سیاسی و صنفی منجر شود. ایشون گفته ایران به آرامش و امید نیاز داره. امیدواریم این خوشبینی های آقای مصطفی تاج‌زاده محقق بشه. اما در مورد اتفاقاتی که در روستای ابوالفضل اهواز روی داده و خیلی سر صدا کرده، یک یادداشت نوشته آقای جعفر محمدی، سردبیر پایگاه خبری پرمخاطب عصر ایران، و در این یادداشتی خودش گفته: آقای فتا، نگذارید مستضعفان توسط بنیاد مستضعفان مستضعف‌تر شوند. ایشون پس از مقدماتی که در این رابطه نوشته و گفته که نهایتاً هم بنیاد مستضعفان موقتاً کوتاه آمده و اعلام کرده که تصرف روزستا رو به بعد از تصمیم گیری درباره راهکار حمایتی از ساکنان این اراضی موکول کرده، نوشته: قاعدتاً اگر بنیاد این روستا را تملک و اهالی آن را اخراج نماید، باید عواید آن را صرف مستضعفان کند. حال سوال این است که این چه کاری است که از دست مستضعفان این روستا را بگیرند و به مستضعفان جاهای دیگر بدهند؟ البته اگر واقعا بدهند. و در پایان هم از آقای پرویز فتاح خواسته اجازه ندهند مستضعفان با شکایت بنیاد مستضعفان مستضعف‌تر شوند.